سلام بچه، تو این قسمت میریم برای ریگ یا همون استخوان‌گذاری کاراکتر و نحوه انجام حرکت ورزشی و اون عضله‌ای که درگیر هست میخوایم مارکش کنیم که به چه شکلی داره انجام میشه و کدوم تحت فشاره. سعی میکنیم که مثل همین ویدیوها در بیاریم، مثلا بریم ببینیم که چطوری میتونیم با هم دیگه انجامش بدیم. خب من مدل سه‌بعدی که من توی ویدیوی پیش توی یوتیوب گذاشتم، اگر میایم و کاراکترمون رو استخوان‌گذاریش رو انجام میدیم و یک سری خطا، یک سری مشکل برمیخوریم، سه تا روش هستش که من توی ویدیو پیش گفتم مفصلا و لینکش هم میذارم تو قسمت دیسکریپشن. نحوه اصلاح و رفع ایراد بن توی کاراکتر رو اونجا توضیح دادم. اینجا میخوام که 0 تا 100 خودمون استخوان‌گذاری دستی انجام بدیم. خب من اینجا چند تا تب باز کردم از نمای راست و نمای جلو. شیفت A رو میزنم. ببین برای اینکه استخون رو اعمال کنیم روی کاراکتر، از قسمت آرمچر روی یه دونه سینگل بون من کلیک میکنم. برای بچه‌ای که نمیدونن، ما برای اینکه بخوایم این کاراکتر یا هر مدل سه‌بعدی دیگر رو به حرکت در بیاریم، حتما باید استخوان گذاریش رو انجام بدیم. خب من اگه این استخوان رو ببرم داخل بافت بدنش، میبینیم که اگر پشتش بیفته ما دیگه اون رو نمیبینیم. برای اینکه ما بخوایم اکسترود کنیم و این استخوان رو تکثیر کنیم و توی کاراکتر هم ببینیم، از این قسمت دیتای مربوط به استخوان که به شکل آیکون آدم هستش، قسمت ویوپورت دیسپلی، من میام اینفرانت رو تیکش رو فعال میکنم که دقیقاً توی کالبد بدن این کاراکتر هم که هست این برای من نمایان بشه و میتونم شو نیم هم بزنم که دقیقاً اسم این بون هم بتونم ببینم. ببین میتونیم یه کاری کنیم. من اینو میتونم بیارم بذارمش اینجا، بذار بزرگش کنم. ما میتونیم به هر حال چند تا بون بیاریم دیگه. RX 90 رو میزنم و برای وارد ادیت بود میشم. اینو من میخوام به عنوان استخوان مادر یا استخوان مستر یا روت، چند تا نام داره. من F2 رو میزنم، اسمشو میذارم روت، معمولا روت میذارم. تغییر پیدا میکنه به نام روت که از اینجا قسمت دیگه واضحه، آیکون شکل استخوان داره و از اینجا هم میتونید شما نامش رو تغییر بدین که به روت تغییر پیدا کرد. این برای این هستش که من وقتی میام بونها رو توی کاراکتر تکثیر میکنم، در نهایت به یک بون اصلی وصل بشه که با حرکت این کل کاراکتر هم بتونه یک حرکت کلی داشته باشه، نه جزئی. خب من الان داخل ادیت مودم. دقت کنید که توی حالت ادیت مود باشید و من شیفت A رو که بزنم یه دونه استخوان جدید برای من ایجاد میکنم. اینو میارمش بالا. اگر راست کلیک کنم و اینجا سویچ دایرکشن رو بزنم یا شورتکات آلت F، این میاد معکوس میشه. معمولا از همون کمرش میتونیم شروع کنیم. من میتونم F2 رو بزنم، نام مربوط به کمرش رو اینجا اضافه کنم. خب برای استخوان شکم E توی محور Z به سمت بالا اکسترود. اینجا اگر بخوام که خرد بشه، با توجه به سیکس بکی هم که اینجا داره، راست کلیک و ساب دیوایت رو از اینجا میذارم. از اینجا نامبر آف کات رو مثلا روی 2 میذارم. خب 3 تا برای استخوان شکمی. خب که تک تک اینا رو باز میتونید نامگذاریش رو انجام بدید. این دیگه دلخواهیه. میخواید که مرتب باشه، یه روش دیگه هم داره این برای ریگ کاراکتر که اونو توی ویدیوی پیش، همون ویدیوی رفع ایراد استخوان، اونجا گفتم. اون روشی که میایم از قسمت آرمچر اینجا ریگیفای و هیومن رو اینجا میاریم دیگه، کلا یه دونه ساختار استخوان رو بر ما سریعتر و کلی میاره. خب اما خب این روش هم وجود داره. این کار رو هم میتونیم انجام بدیم برای کسانی که میخوان خودشون دستی استخوان رو توی، خب این روش هم خیلی به کار میره، کاراکتر بذارن. خب برای قسمت سینه هم این رو میارم اینجا و نامش رو به چست تغییر میدم. ببین اینجا که قراره تکثیر دوتایی انجام بشه، من توی ادیت مودم، دقت کنید که یه دونه قسمت آبجکت مود داریم و برای اینکه اکسترود کنیم باید حتما روی حالت تب رو بزنید و ادیت مود. من اگه اکسترود کنم، خب من همینجوری اکسترود میکنم، مثلا اول دست چپش و بعد میرم سراغ دست راستش، یا اول میتونم دست چپش رو انجام بدم بعد کل این قسمت رو انتخاب کنم، راست کلیک و اینجا گزینه سیمترایز رو بزنم که اون برم برای من انجام بشه. فقط برای این که این سیمترایز
درست انجام بشه باید لفت و رایت رو درست نامگذاری کرده باشید. خب یا اینکه روش بهترش اینه که من کنترل زد بزنم اینجا، بیام خب همینجا گزینه X رو بزنم اینجا، حالت آیکون پروانه به شکل پروانه گذاشته و یه دونه خط اینجا رسم کرده. شما یک بار میایید شیفت ای رو میزنید، ببینید تکثیر دوتایی انجام میشه با توجه به تقارنی که این کاراکتر داره، یعنی دست راست و چپش باید تو یک اندازه باشه و همینطور پاها. خب بعد نامگذاریش رو دقت کنید که این L و Rش یعنی لفت و رایتش تغییر نکنه چون به هم میریزه. خب بعدن که میخواید اتوماتیک ویت پینت رو بزنید اونجا، بذار نمای بالا این رو ببینم که دقیقا روی سرشونه قرار گرفته باشد. اینجا حالا اسم ترقوه رو میتونیم روش بزنیم. ببینید پس دقت کنید، من مثلا اینجا نامش رو بخوام تغییر بدم، اینجا هم حتما همون حروف بزرگ کوچیک همون باشه قبل از آر. خب و اکسترود برای اینجوری که ببین بین مفصلا این یه استخون و بین این مفصلا که شما جی رو بزنید و حرکت بدید میبینید که به هم وصله. خب حتما مطمئن بشید که وصل باشن. حتما باید به هم دیگه این سلسله بون هایی که پشت سر هم داره تکثیر میشه حتما باید به هم دیگه وصل شده باشن. خب اگر میخواد که با همون نام بره، که با همون نامش بره، یعنی نام ترقوه که اینجا زدیم، یا اینکه میتونید نامش رو تغییر بدین. ببین قبل از ال و من میتونم نام آرم رو بهش بدم و اینجا هم حتما دقت کنید که دقیقا همون آرم باشه. این یکم این ورتر دیگه نمیخوام رینیمش کنم، همونو دیگه پیش میبرم. برای بازو و آرنج دقت کن که قسمتی که برای آرنج هست حتما یه زانو بندازه به سمت عقب. خب چون دست داره اینجوری به سمت عقب حرکت میکنه، برای زانو برعکسه، یعنی زانو به سمت جلوه. حالا باز اینجا که دارم استخون رو تکثیر میکنم بهتون میگم حتما یه خم، یعنی یک خم بندازید به سمت جلو، برای دستش خم به سمت زانو بندازه به سمت عقب. خب بذار اینجا حالا این یه خورده یه کوچولو هم به عقب کافیه. خب از همینجا میتونم اکسترود کنم، این هم بیاد پایین. از اینجا توی دو نما دارم انجام میدم و میبینم ببین همه اینا الان به هم دیگه وصله. خب اینو دقت کنید که وقتی اینو من جی رو میزنم اینورم همزمان داره حرکت میکنه. خب اینجا دوباره اکسترود میکنم، این برای مچ دستشه. بذار اینو هایت کنم برای کمرشو که اینو من دقیق تر ببینم. این برای مچ دسته. برای انگشتانش من از همین مچ دست میتونم شیفتی بگیرم بذارمش اینجا. ببین اینجا هم یه روتیشن بهش میدم یکم بالاتر و دو تا بند برای انگشت شست، فقط اینکه باید تنظیم بشه قشنگ. خب این خیلی رفته بالا. بعد دوباره از همین یه کپی میگیرم میذارمش اینجا. خب این هم اینجا. از این من 3 تا بند داریم برای انگشت اشاره. خوبه. از همین دیگه میام کلشو میگیرم و شیفتی برای انگشت میانی، فقط تنظیمش میکنه که دقیقا کجا قرار بگیره به همین راحتی. خب دوباره از همین برای انگشت حلقه این یه خورده بذارم همه رو انتخاب کردم. آره این یه خورده عقب تره، این دقیقا مثل همین انگشت اشاره است. و از دوباره دوپلیکیت برای انگشت کوچیکه، اینو یه خورده میتونم کوچیک ترش کنم. خب ببین همزمان چون من ایکس رو فعال کردم همزمان این ورم اتفاق افتاده و تکثیر شده. خب این برای کل انگشتان. اگرم انجام ندادید یعنی حالت ایکس فعال نیست و همینجوری اکسترود کردید،
این رو در نظر داشته باشید که میتونید بیاید، حالا نامگذاریش هم به فرض که انجام ندادید، میتونید کلش انتخاب کنید و راست کلیک. اینجا یه گزینه نیم هم داره. خب اوتو نیم لفت و رایت هم میتونه براش بذاره. خب این آپشن هم وجود داره. حتی فلیپ نیم هم داره که معکوس میکنه. خب این آپشن هم پس وجود داره. پس به این نکته هم دقت کنید. خب دست رو بذار یه بار دیگه چک کنم. آره خوبه. خب بریم برای اینجا رو من بذار آلت اچ، آره کمر رو گذاشته بودم. خب از این هم میدونه شیفت ای برای پاها، این برای استخوان لگنه. ببین برای پا 2 تا کافیه، یعنی یه مفصل. بذار از اینجا هم ببینم یه مفصل که برای، یعنی اون قسمت بینی که وجود داره برای زانوه. ببین خم باشه حتما به سمت، بذار اینجا بزرگتر بهتون نشون بدم، این به سمت عقب نباشه بچه‌ها، این به سمت جلو یه خورده خم باشه. حتما به این نکته دقت کنید. و برای اینجا هم یکی 2 تا کافی. انگشتان پا رو نمیخوام، به کارم نمیاد که بخوام ریگش رو انجام بدم. خب این یه خورده به این سمته، حالا زیاد مهم نیست. ببین میتونیم یه کاری هم انجام بدیم. اگر که بذار از نیم رو، این نیم اینقدر شلوغش میکنه. اگر که میبینید حالا یه جایی از استخوان مثلا این، خب یه همچین روتیشنی داره، یعنی خیلی صاف و صوف نیست، میتونید بیاید از این بخش A رو بزنید کلش انتخاب شه و Shift N رو میزنید اینجا، View Access رو میزنید که مرتب و یک دست میشه. خب این هم میتونید انجام بدین. خب بعد از اینکه همش تموم شد، من اول روی جسم، روی مدل سه‌بعدی و بعد روی استخوان کنترل P with automatic weight. automatic weight بر اساس وزنی که به قول معروف روی، بذار لحظه توی همین ویت پینت برم اینم بهتون توضیح بدم، یه توضیح مختصر بهتون بدم. ببین وقتی ما اتوماتیک رو میزنیم، مثلا قسمت آرمی که اینجا وجود داره برای بازو 1 بازو 2، خودش اتوماتیک، ما چون این استخونا رو روی این کالبد قرار دادیم، اونجایی که درگیرتره رنگ قرمزه، یعنی شدت تاثیرش بیشتره و سبز که میشه، زرد که میشه و به سمت آبی میره دیگه شدتش کمتر میشه. خب این برای مثلا مفصل اینجا، و همینجور که میره پایینتر مثلا برای قسمت ساعد همینطور، و قسمت مچ برای انگشتان دست همینجوری. اینجوری شما میتونید رنگا رو ببینید. خب همینجا هم میتونید رنگ‌آمیزی رو انجام بدید اگر که میخواید خودتون دستی انجام بدید، که من پیشنهاد نمیکنم. خودش بذارید اتوماتیک حتما انجام بده، چون یک مرحله جلوتر میافتید و اونجوری خیلی زمان میبره. پس این از توضیح ویت پینت، چیز خاصی نداره، ولی به هر حال این آپشن رو برای ما گذاشتن اگر یک جایی تو یک سری مدل ها ما نیاز داشته باشیم که خودمون بیایم یک جاهایی رو رنگ‌آمیزی کنیم، یا اینکه برعکس یه جاهایی مثلا ایرادی داره و بخوایم که اون رنگ رو، من الان کنترل رو بگیرم، اون رنگ رو میتونم از بین ببرم یا اینکه کاهشش بدم. اینجا شدتش رو میتونم کمتر کنم و آپشن‌های زیادی داره. اینجا حالت بلور داره که میاد نرمش میکنه. یه چند تا ابزار داره. کار پیچیده این نیستش و خیلی ساده میشه انجامش داد. خب یک توضیح کلی بهتون گفتم. خب بریم تو حالت پوزود. وقتی که ما ریگ رو انجام میدیم دیگه، از اینجا ببین من میتونم دستش رو حرکت بدم و اینی که دستش هم اینجا قرار داره. خب اگر بخوام با هم حرکت بدم، دوباره همون ایکس رو میزنم و اینجوری من میتونم دستش رو حرکت بدم. میبینیم که مثلا استخوان سرشونه وقتی من دارم حرکتش میدم یک تأثیری داره روی اینجا، روی صورتش میذاره. خب من اگه وارد بذار ویت پینت بشم، مثلا آرم اینجا، خب آره ببین با اینکه آبیه، ولی من الان با کلید کنترل وقتی من نگرش دارم، ببین میبینی تاثیرش داره کمتر میشه. من الان کنترل زد بزنم، ببین یک تأثیری اینجا داره. خب میتونیم اصلاحش کنیم. من اینو اینجوری روش بزنم، کامل دیگه کمش میکنه. آها میدونی اصلا چرا این اتفاق افتاد؟ بذار من کنترل زد بزنم. این اتفاق اصلا برای این هستش که من اینجا الان
یادم رفت اصلا بیام برای استخون گردن تا بالا رو انجام بدم. ببین این استخونه قبل از اینکه من گردن رو بزنم یه استخون میره به سمت بالای ترقوه و اینجا دوباره یک اکسترود مستقیم تا گردن و این هم تا اینجا. این دلیلش این بود که ما اینجا هیچ استخونه نداشتیم و خود نرم افزار اتوماتیک اومده تشخیص داده که برای سرشونه و بازو هم اینجا تاثیر بذاره. وقتی که ما اینجا یک استخوان جدید میذاریم دیگه بازو رو دیگه ربطش نمیده به مثلا کله و گردن. خب چون هیچ جای خالی نبود، من الان دوباره ویت اتوماتیک ویت رو میذارم، الان دیگه اصلاح میشه. هیچ جای خالی نبود و مجبور شده بود که الان اصلاح شد. ببینید یه خورده حرکت داشت. خب خوب شد که اینو مثلا دیدم. ببین الان من دستش رو که حرکت میدم دیگه اون گردن و کله بهش ربط نداره و حرکت نمیکنه. خب این از این. و برای گردنش ما همینطور، ببین این برای گردنشه، میتونیم اینم برای کله. این از این. و برای پا دستش هم که بهتون گفتم. اما ما اینجوری دست رو یا پا رو حرکت نمیدیم. خب خیلی قشنگتر میشه دست و پا رو به حرکت در آورد که مفهوم آیکی و از این قسمت بون کانسترینت میتونین اینورس کینماتیک یا همون آیکی مخففش میشه آیکی. و یک اصطلاح دیگه هم که هست زانو یا همون پول تارگت، ما میایم روی آبجکت اعمال میکنیم. خب برای اینکه من این یعنی حالتی باشه که من توی پوز مود که میرم مثلا میخوام پاش رو حرکت بدم اینجوری خشک نیاد، پاش رو اینجوری حرکت بدم بعد تازه برم سراغ ساق پاش بخوام این رو مثلا اینجوری کج کنم. خب نه، این روش درستی نیست، یعنی روش حرفه‌ای نیستش. من از اینجا توی حالت ادیت مود میام دو تا استخوان دیگه ایجاد میکنم توی محور وای. اول میرم سراغ پاش و یکی هم برای زانو میام. ببین دوتای جدیدی که من گذاشتم حتما آلت پی رو میزنید و کلر پرنت بشه، نباید متصل باشه به کلر پرنت که میکنید. به من آلت پی و کلر پرنت که میکنم از همین قسمت مربوط به بون ریلیشن اینجا میتونید روی، اگه اینجا وصل باشه میتونید روی ضرب در بزنید که از همینجا هم ریلیشن یعنی اون رابطه‌ای که بین استخوان‌ها هست از اونجا هم قطع کنه. ولی خب سریع‌ترش اینه که آلت پی و کلر پرنت. من میتونم اینو جدا کنم و به سمت جلو حرکتش بدم. خب این برای جفت زانویی که اینجا قرار داره. و بعد از اینکه این کار رو انجام میدم میرم رو حالت پوز مود. اینجا من اون قسمتی که میخواد پاش رو خیلی نرمتر حرکت بده با ساق پا رو انتخاب میکنم و اینجا ببین شیفت کنترل سی رو از روی کیبورد میزنم و اینورت کینماتیک رو بهش میدم. خب الان بخوام حرکت بدم ببین یه همچین اتفاقی میفته. خب میخوام یک حرکت نرمی روش اعمال بشه، من روی زرده میزنم استخوانی که به رنگ زرد در اومده و از قسمت بون کانسترینت میبینم که تارگتش روی آرمچره و بونش هم که روی استخوانی هستش که به شکل پیشفرض سلکت شده. اما چین لنت اینجا من میام یک دو رو میدم. این برای چیه؟ این دقیقا از همین استخون شما حساب کنید. وقتی من عدد یک و دو رو دادم ببین یک خطچینی ما اینجا داریم میبینیم به رنگ زرد رنگ که میره به سمت بالا. یک تا دو یعنی تا همین استخون اینجا تا اینجا، میبینید استخون لگن تا اونجا. الان من اگه این رو حرکت بدم ببین بذاری خورده قشنگتر، این داره خیلی روونتر انجام میشه اما خب یه خورده کج و معوجه. میبینی انگار که توی این کاراکتر استخوان زانو اصلا وجود نداره، انگار که استخوان زانوشو برداشتن. برای اینکه اینم خیلی قشنگتر انجام بشه دوباره پول تارگت رو ما اینجا داریم که این رو روی همون آرمچر میذارم و این رو روی این قسمت این زانو قرارش میدم. خب اتفاقی که میفته اینه که باید بیام زاویه‌اش رو حالا درست کنم. اینجا معمولاً مثبت 90 درجه تا منفی 90 درجه است، بستگی داره که شما توی چه محوری قرار داشته باشه. منفی 90 درجه هم بعضی جاها اتفاق میفته. خب الان من بخوام این رو حرکت بدم، الان ببین زانو رو دیگه میشه، یعنی در واقع زانوی ما اینه. ببین من اینو حرکت بدم
این دقیقا به این وصله. این که این کجا قرار گرفته باشه بر اساس زانوی جلویی داره حرکت اتفاق میفته. خب این حرکتی که ما داریم انجام میدیم، مثلا میخواد این کاراکتر میخواد یک توپی رو شوت کنه دیگه، خیلی قشنگتر و سریعتر مثلا پاش اینجوری میاد بالا، حالا حتی میتونید رو حالت لوکال هم باشید، پاش اینجوری میاره بالا و میاره و شوت میکنه. خب من کنترل زد بزنم، اینا رو الان وصله. برای اونی که پاش هم دوباره شیفت کنترل سی و اینورت کینماتیک، یا همون آیکی، دو تا اینجا آرمچر و این یکی هم اون یکی پولی که براش تعریف کردیم. خب 90 درجه. خب اینم حالتی هستش که قشنگتر انجام بشه. خب برای دستش هم همینطوره، یعنی من برای اینکه بیام دستش رو حرکت بدم اینجوری من هیچ وقت نمیام، ببین خیلی بد میشه، میبینی درست نمیچرخه. برای دستش هم من میام توی حالت ادیت مود باید حتما باشیم. میتونم توی این نما از این توی محور X و این یکی هم توی این نما توی محور Y. خب حتما Alt P کلر پرنت رو انجام بدین. این هم Alt P و کلر پرنت. وقتی چون X فعاله اینجا هم کلر پرنت برای اون یکی هم اتفاق افتاده دیگه، نیازی نیستش که وقت اینجا هم کلر پرنت رو بزنید. خب حالا میرم توی پوز مود. این یه خورده حالا جابجا شده، مشکلی نداره، بذار چون ما حرکت دادیم اینو. X هم بزنم که اینم بیفته اینجا. آره این مشکلی نیستش، اینو ما میتونیم. خب فقط اینه که اینو بذار X رو بزنم، این زانوه رو ببرید عقب‌تر. این از این دوتا رو انتخاب میکنم و همون آیکی رو بهش میدم. خب ببین اینجا داریم خدچینه رو به وضوح میبینیم، یکی دو تا سه تا سرشونه. برای پا چون یه دونه ساق پا بود، یه دونه رون پا بود تا لگن، همون دو تا بالای رون پا، یعنی تا همون ابتدای لگن. اما اینجا چون ما یه دونه ساعد داریم، یعنی از مچ حساب کنی یه دونه ساعد داریم، یه دونه بازو داریم، یه دونه هم که سرشونه داریم، پس تا سه تا سرشونه رو من میزنم اینجا روی همون آرمچر. و برای زانوی دستم روی این قسمت فقط این که اینجا اگر من مثبت 90 برم اینجوری برمیگرده، پس میذارمش روی منفی 90 درجه. خب اتفاقی که میفته، ببین این هم ببین چقدر قشنگتر و نرم و روونتر. دقیقاً وضعیتی هستش که ما داریم اینجوری خیلی نرم انجام میدیم، یعنی اگر این نباشه خیلی مصنوعی‌تر و بدتره. خب برای اونی که دستش هم دقیقاً همین کار انجام میدیم. دوباره شیفت کنترل سی و آیکی، 1 2 3 آرمچر و این هم که از این هم روی، پس شد چی؟ منفی 90 درجه. خب این هم برای جفت دستش میتونم X رو بزنم و اینجوری بذار از این ور میتونه مثلا جفت دستش اینجوری بیاره بالا و اینجوری حرکتش بده. خب برای اینکه همزمان بخواد جفت دستا رو حرکت بدیم. خب یه چیزی هم که اینجا وجود داره، الان این استخوان بالایی یعنی بالای شکم به کمرش وصل نیست. من ادیت مود رو میزنم، اول بالا استخوان شکمی و بعد شیفت رو نگه میدارم استخوان کمر، کنترل پی رو میزنم و کیپ آفست رو از اینجا میزنم. دوباره توی حالت پوز که برم، الان این بخواد بشینه، حالا این زانوهاش الان خیلی نزدیک همه. خب این میخواد بشینه پاشه، این دیگه قشنگ همش با هم دیگه کانکته. خب این تا اینجا. بعد یه نکته هم که میمونه برای استخوان روت که گفتم استخوان کلیه، این الان حرکت میده، خب حرکت نمیکنه. باید بیایم تو حالت ادیت مود، من یکی رو انتخاب میکنم، با اونایی انتخاب میکنیم که آیکی بوده، یعنی اون هندلی بوده که پاش رو روونتر انجام یعنی حرکت میداده. خب یکیش برای پای، یکیش برای دسته، اون یکیش هم برای کمره. خب من اینو کیپ آفست میدم و
این یکی رو هم میام و به این بعد واسه نام مفصل کیپ آفست. ببین الان من توی پوز مود این رو حرکت بدم، میبینید بذار از برگردم عقب‌تر اینجوری داره حرکت میکنه. خب الان دست پاشو گرفته، فقط یه دونه کمر مونده. کمرش هم من میام اینجا کنترل کی و کیپ آفست. این هم برای روتی که بهتون گفتم مستر حالت کلیه. ولی خب ما داریم اینجوری حرکتش میدیم، دقت کنید داره دست و پاشم میچرخه. این دقیقاً به خاطر اینه که این پل ها مونده. خب پس من میام این پل ها رو هم یه دونه پل اینجا داریم با دو تا پل اینجا، این هم کیپ آفست میزنم و توی پوز مود که برم حالا دیگه ما یک مستر، یک حرکت کلی ازش داریم. این از این بقیهش درسته، یعنی شما اینجا کمر رو نمیدونم دست و پا رو که اینجوری حرکت بدین بقیهش اوکیه. خب با توجه به موضوعی که ویدیو داره، یعنی میخواد یه دمبل بگیره حالا دستش و یه حرکت وزنه بدنسازی توش انجام بدیم، پس ما تمرکزمون روی مچ دست و انگشتان دست میتونه باشه با ماهیچه ها. ببین برای حالتی که بخواد دستشو مشت کنه و باز کنه، خب یه راهش اینه که اینجوری من بیام دونه دونه اینجوری بگیرم و با توجه به بند انگشتی که وجود داره خب اینا رو جمع کنم. خب راه زمان بریه. راه سریعترش اینه که من بیام اول 3 تا بند داریم دیگه تو انگشت. خب بند دوم اول رو میگیرم برای انگشت اشاره. خب اینجا هم باز همون شیفت کنترل سی رو میزنم که این تبی که اینجا دارید میبینید چیز عجیب غریبی نیست، همینه. خب همینو من بخوام مثلا شورتکات دیگه از همینجا بون کنسترینت رو اگه نخوام از اینجا بیارم، میام اینجا خیلی سریعتر شیفت کنترل سی رو میذارم که سریعتر به من باز بشه. اینجا میام کپی روتیشن رو بهش میدم. اتفاقی که میفته فقط باید یه تنظیماتی روش انجام بدم. ببین اینجا تارگت و اونر رو میذارم روی لوکال اسپیس. دلیلش هم الان بهتون میگم. لوکال اسپیس اون حالتی هستش که من اگه اینو روی حالت لوکال بذارم، محوری هستش که بچه‌ای که توی دوره هستن اونجا من توضیح دادم این لوکال و گلوبالو که بر اساس وضعیت و چرخشی که آبجکت پیدا میکنه میاد دقیقا حول محور همون ما اینجا حرکت رو داریم. ببین من اگه همینجا که من روی این بند انگشت انجامش دادم، من اگه این رو حرکتش بدم، ببین میاد پایینیه رو کپی میکنه. یعنی این کنسترینتی که اینجا وجود داره کارش همینه. بذار من این میکس رو بذارم روی آفست و بذار این یکی هم بذارم که اینجا دیگه دقیق تر متوجه میشه. ببین اگه من کپی روتیشن که بزنم، اینم روی همون لوکال اسپیس و لوکال اسپیس بذارم و اینم روی آفست که بذارم، این رو اگه حرکت بدم میبینی به جای که بیام تک تک اینو رو انتخاب کنم و حرکتش بدم، روی یکی میزنم و اینو حرکت بدم. خب دقیقا من روی بقیه‌ش هم میام همین کار رو باید انجام بدم. خب این یکی هم شیفت، نه اشتباه زدم، چیو زدم مثلا شیفت و شیفت کنترل سی. خب ببین الان تک تک اینا انگشتان میتونه قشنگ خم بشه و بچرخه. خب فقط یه چیز دیگه که میمونه، بذار انگشت 60 هم مونده، اینا بذار بزنیم. یه چیز دیگه ای که هست اینه که خب حتی خود این هم باید بیم دونه دونه انجامش بدیم، یعنی کی فریم بدیم و دونه دونه این کار انجام بدیم. خب یه راه سریعتر دیگه که وجود داره اینه که من تو حالت ادیت مود میام از همین یه دونه شیفتی ازش میگیرم، یه خورده بزرگش میکنم و توی الان اینه. خب بذار
بذارمش اینجا. یه خورده میتونم بیارم پایین تر. خب اینو من به این یکی میخوام کانکت کنم، همون کپی رو بهش میدم روی لوکال باشه. ببین اینو که من تغییر بدم اون هم باش حرکت میکنه. حالا همین رو میام روی بقیهش اعمال میکنم. خب این میشه یه هندلی که بخواد همه رو با هم دیگه کنترل داشته باشه. خب روی تک تک اینا و آخری خب این دیگه خیلی سریعتر و بهینه‌تر انجام میشه دیگه. ببین من اینو که حرکت که میدم این انگشتان دستش سریعتر قشنگ جمع میشه و برای شستش هم که اینم اینجوری میشه و حالت مشت رو میگیره، انگار که میتونه یک وزنه رو با خودش بگیره. خب این از این. برای اون یکی هم همینطور، این هم میتونه بیاد پایین. خب این هم باید ما برای انگوش شست تک تک باید بریم جلو. خب بچه اینم برای دست راستش. خب یه مشکلی که البته وجود داره، من ایکس رو زدم که اونورم روش اعمال بشه. ببین انگشتانش این مدل همچین مدل تقارن خوبی هم نداره حالا بین انگشتا. ببین یه خورده بعد اینا نزدیکتر به هم می بود، بعد یه خورده انگار مثلا انگشتش ایراد داره. خب اینو باید خودمون دیگه باید اصلاحش کنیم. مثلا اینجا هم همینطور. خب این ورم که ایکس رو زدیم دیگه الان اوکی شده. میتونم با هم دیگه ببین جفت بگیرم بخوام مشتش کنم. بذار من یه بار فقط نقطه رو بزنیم اینجا فوکوس بشه. بذار به اینو میگم و مثلا انگار این انگشت میانیه یه جوری انگار خیلی فاصله داره. خب اینو باید اصلاح بشه، باید مرتب باید قرار بگیره دیگه. این هم چرا اینجوریه؟ خب برای انگشت شست این هم بیاد اینجا یا یه خورده عقب‌تر. خوبه. خب الان دستش الان مشته. خب حرکت سرشون صلیب اونو بزنیم. بریم روی آبجکت مود. اینجا یه سری مدل سه‌بعدی داریم. میتونیم بریم مثلا من اینو وارد میکنم، اینو میذارمش اینجا. بعد حالا برای قشنگی میشه مثلا یکی دیگه هم آورد. یکی از تکسچراش لود نشده. find missing file. اینو کپی کنیم اینجا پست و بزنیم پیدا میکنه یا نه. خب پیدا نکرد. این تکسچر آره درست شد. یک زمین هم میشه اینجا بذاریم و پشتشو اکسترود به سمت بالا. اینجا رو کنترل بی. این از این شید اتوسموس و رنگش رو خاکستری اینا باشه ها. یه خورده به سمت آبی. یکی از این دنبلا اینا همش به هم وصله. پس توی فیس ال کنترل ال
همش انتخاب شد. پی و سپرت سلکشن که این جدا بشه. خب این هم که اورژنت جیومتری، این دمبله بیاد اینجا و آروای 90 درجه. یه لحظه من استخونا رو موقتا هایت کنم که دقیقا ببینم این کجا میره. بیاد اینجا. آره قشنگ رو تو دست یه خورده کوچیک‌تر. خوبه. و تو این حالت شیفتی میاریمش اینجا. فکر کنم آره خوبه، خوب گرفت. خوبه. این از این استخونا رو میاریم. فقط این که من اگه بیام توی حالت پوز مود دست رو بخوام اینجوری حرکت بدم، خب این وصل نیست دیگه. بعد بیام دمبل انتخاب کنم و استخون، میرم توی پوز مود، میخوام استخوان مچ دست رو انتخاب کنم و کنترل پی اینجا بون رو میزنم. بچه دقت کنید بون. حالا روی آبجکت و دوباره روی پوز مود اینو که من حرکت بدم این رو وزنه رو گرفته. برای این یکی هم همینطور روی اینجا کنترل بی بون پوز مود. حالا اگه بیام و این رو حرکت بدم دیگه قشنگ داره وزنه رو میزنه. خب نشر جانب، صلیب، این حرکت ها رو میتونیم براش بزنیم یا سرشونه میتونیم بزنیم و یه عضله درگیر رو نشون بدیم. خب بذار مثلا اینجوری پایین باشه. خب میخواد از پایین بیاد، از مثلا فریم 10 بخواد آغاز بشه. پس من میام کار رو میزنم. هم لوکیشن داریم هم روتیشن هم میتونیم داشته باشیم، ولی نه همون لوکیشن داریم. حالا تا فریم سی بیاد مثلا تا، بذار از این نما ببینیم تا کجا بیاره. تا اینجا خوبه. و لوکیشن روتیشن بزنیم چجوری شد. چرا این گیر کرد الان اینجا. خب بذار یه بار دیگه من X رو غیر فعال کردم و این رو تا اینجا ببره. اینم تا فریم سی. خب ببینید این زانویی هم که برای دست هست این خیلی موثره که دقیقاً کجا قرار بگیره. خب اینو من میارم پایین تر یه خورده اینور. برای اینجا من میخوام یه خورده حالت نرم تری داشته باشه. کارو میزنم ببین یه همچی انیمیشنی. برای این هم اول تا اینجا من میخوام یه خورده نرم تر بیاد بالا. خب یه پلی کنیم. آره خوبه. یا اگه دستش خیلی بازه میشه یه خورده جمع کرد. بهتر. حتی برای این هم میتونیم انیمیشن بدیم. آره اینور
خب برای این هم پس چون اون حالت چرخش دست رو داره نشون میده، یک انیمیشنی هم برای پول تارگت برای این هم دادم. خب اما حالتی که بخواد توی ویدیو نشون بده، من اینو از هایت کنم. پس این شد. برای عضله مثلا از فریم 40، آره از 40 اینجا. ببین من میام اول از همه اینجا اگه بخوام حالت پف کنم باد کنه، توی قسمت دیتا ما شیپ کی بهش میدیم یه دونه به اضافه، یه به اضافه دیگه کی یک. خب من جاهایی که عضله درگیر هست کنترل مثبت رو میزنم اینجاها برای من پر بشه. خب حالا تا هر جا که دلم میخواد، برای سرشونه دیگه. خب این رو میام این ابزار رو من فعال میکنم، اس رو میزنم یه خورده کوچیک‌تر میکنم، بذار یه خورده نه خیلی شد، بذار یه بار دیگه فقط این قسمت. آره خب همینقدر که بخواد پف کنه، ببین اینجوری ما میتونیم بذار پشت قشنگتر شاید نشون بده. اینجا ولیو رو که شما زیاد کنید این قسمت میبینی، حالا هر میزان که میخوای زیاد بشه، میخوای نشون بدی که چجوری میتونی حجم بدی. و برای اون یکی دستش هم من میتونم این رو انتخاب کنم، این هم برای این یکی. خب پس دو تا شیپ که من ایجاد کردم. حالا این دستشو میاره بالا، مثلا میخوایم از 40 بیایم کی فریم رو بهش بدیم برای هر دوتا تا 50 ولیو رو میبریم بالا، هم این یکی کی فریم رو ثبت میکنه. اتفاقی که میفته اینجوری بهش حجم میدیم. بعد حالت متریالی هم که بخوایم بهش بدیم، مثلا تا 50 که میره بزرگ میشه، اینا رو من میتونم انتخاب کنم و پی رو بزنم کامل جدا بشه. کلا من جداش کردم. بعد از قسمت متریال روی اینه میتونه مثلا تا 60 بره. بعد رنگش به اینجا باید این رو بزنم که مستقل بشه. خب رنگش تغییر کنه به این و کی فریم رو بهش بدم، رنگش تغییر میکنه. خب برای اون یکی هم همینطور. اینجا پی از 50 بخوایم بگیم، این هم تغییر کنه تا اینجا. بزنیم چجوری شد. آره بعد یه حالتی هم که اینجا وجود داره، یه خورده البته توپولوژی بعدی داره. یعنی من الان تو این حالت برم میبینید این خیلی قشنگ نمیفته، این حالت خدچینی که اینجا وجود داره. خب ما میتونیم، من بذار دوباره من این انتخاب کنم و کنترل جی رو میذارم که دوباره وصل بشه، چرا که میخوام از قسمت اسکالپ برم اینجا. و اگر من بیام ببین کلید شیفت رو نگه میدارم، بخوام صاف و صوفتر بشه اینجوری میتونم شیفت رو بزنم که این قسمت هم برای من خب صاف بشه. خب پس میتونید با اسکالپ، این کلا رفت، با اسکالپ کردن میتونید اینا رو اوکی کنید. خب این از که از این حالت بدریختی که داره در بیاد.
یکی هم اینجاها هم هست. آره الان دقیقا مثل همون ویدیویی که بود قشنگ صاف شد. خب این از این. دوباره برمیگردیم اینجا، یک بار از اول ببینیم چجوری شد. این میاد بالا، میخوایم مثلا توضیح بدیم که اینجا، البته از این ور میتونیم توضیح بدیم، پف میکنه و عضلات درگیر این قسمت. بعد میتونیم دوربین بیاریم و مطابق به صحنه بزنم مثلا این قسمت رو نشون بدی که دقیقاً این حجم عضله کجا داره تاثیر میذاره و مثلا از دید دوربین داره اینجا نشون میدیم. انیمیشنش انجام میده، مثلا اول جلو باشه. میتونید یه کاری کنید، چند ست بزنه، یعنی چند بار بزنه، اگه 5 بار بزنه بعدش بیایم این رو نمایش بدیم، یعنی یه 5 بار بالا پایین کنه دستشو، بعدش بیایم، یا اینکه نه همون اول هم میتونیم نشون بدیم دیگه، اینجا رو نشون بدیم.